بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، دوستان گران قدر که بیننده گزارش ما هستین، سلام، وقتتان بخیر. امید میبرم از خداوند که هر کدام شما در هر کجای افغانستان و کشورهای جهان هستین در پناه حق باشین و از ویروس شوم کرونا در امان الله باشید. باز هم دوستان ارجمند، یک دنیا تشکر از شما کسانی که کامنت میکنین، پیام میکنین به خاطر از که ما صحتمند باشیم و ما متوجه خود باشیم به خاطر ویروس چون زیاد بیرون مبریم. و همچنان تشکری ویژه میکنم از مسئول ما که با وجود که میگن که ما از خود کدام متوجه شما هستیم و نگران از این هستیم چون شما هر روز بیرون مبرین و ویروس هم رو به افزایش است، رو به شیوع زیادتر است و اونا متوجه ما هستند. یک دنیا تشکر از حس بشر دوستانهشان و از مسئولیت پذیریشان. عزیزان گرامی، امروز سومین روز قرنطین در کابل است و آمدیم امیل از پل باغ عمومی هستم، جایی که تجمع هموطنان ما هر روز از 5 صبح الی 8 شب خیلی زیاد می بود. اما امروز می بینین هر جا آرامی کاملا فرصتی است. اندک تعداد از مردم دیده میشه که در بعضی از بخشای پل باغمی و یا قسمت‌های فروشگاه، مرادخانی یا دیافغانان اینا گشت و گذار میکنن. اینکه چرا گشت و گذار میکنن، چرا در روز قرنطین از خانه برآمدن، ازشان میپرسیم. کاکا یک لحظه ببخشین. سلام بر شما. سلام آقا جان. امروز روز سوم قرنطین است. گفتن اول خو 1 متر فاصله بگیرین، ما خودت فاصله گرفتیم. بله. امروز روز سوم قرنطین در کابل از خبر داری؟ بله. چی کردی به خاطر قرنطین؟ والا دیگه بیادر چی کنیم؟ میریم در خانه ما هستیم بیرون بریم. والا به خاطر که بیادر جانی حال خودتون است که اگر در خانه بشینی خود زارید بدون از اینکه پا میکفه بیادر. هم در خانه هستم هم در بیرون. نه دستکش دارم و نه؟ والا بیادر جان دستکش مشکش خوب از ذات خدا که میره ما که میپوشم والا فکر میکنم که میاله مرا کرا چی گرفته کرونا. ما را دستکش بیادر تیر. دیگه پوزبند چی؟ نه پوزبند والا نگرفتیم بیادر قال خودی مو وزیر صحت ما اعلان کرد که بیادر از 1 متر میگیره. از 1 متر. تو دانه خدا له تو چقدر سیم بیا نیم متر میاله نمه. 1 متر میایه. یا حالا میگی 1 متر رقمات بگی ما تو 1 لک میتو. بگی 1 متر ما 75 سانتی خو میایه. او گفت 2 متر است آقا جان. بیادر سعی کو قربان شم. ای گپا خاصن بیادر ما و شما خو مسلمان هستیم توکل ما به خدا. هیچ گپم نیست. به خدا فقط اینمی کار امریکا و اینمی پدرنالت اینمی چین و ژاپن بود که بیادر از ایران خود دشمنش بود که انداخت. خود کماندوی کمی چین اعلان کرد که بیادر امریکا بردم اینجا انداخت. صحیح است؟ اینا شب اعلان میکنه والا فلانی را گرفت فلانی را گرفت از گوش از دو. شما باور ندارین؟ نه والا به غیری به خدا به هیچ کس باور نداره. شما تلویزیون رو نمیبینین که در کشور هر روز کشته میره؟ تلویزیون رو بدر ولی ببین از گوش دادن چقدر فاصله داره 4 را خون شینده کی بود مانند دیده همین ما برم بالا بگم این دزدری پول یک دوزدان برکت کار زد. تو باور میکنی؟ نه فهمیدی؟ هیچ آقا جانی که باقی سیج مفت توالت به خدا کو فقط قیمتی را آورده 1 کیلو در فیسبوک انداخت گفت کسی که لیمی مخوره بیادر بخوره اینمی برو بیادر وسو در فیسبوک انداخت گفت بیادر کسی که لیمی میخوره اینمی را بخوره بیادر جور میشه لیمو را کیلو 400 جور کرد خاکشیر کرد به قرآن در زیر پای خود نمینداخت آلو کیلو 1000 شده آره دین شو یک خبیثی دیگه چی میگه والا یک نفر در جلال آباد برآمده گفت شما چای سیاه بخوره ای حالا یک کس دیگه در یک جای دیگه برآمده گفته چای سیاه فایده نمیکن، چای سبز و شیر بخوره. سعی آقا جان قربان چپ این قصهش مفت است. اینال وقت نداری که ما برات یک چیز بگم. 30 سال پیش لشمک برآمده بود. تو میفهمی لشمک؟ نمیفهمی نه؟ در قلاچه اگه دیوالش بود خداخانه دارم دیگه برات نمیگم. بالاخره ما بچه هوشیار بود که من تو کد بدر جانی گریس از جان خود چسباند 1 سال در افغانستان گفت لشمک میاد 6 بجه دروازه را بسته میکرد برو با مان خدا. حالا بیادر جان دولت ما و شما هم چندان دولت نیست فهمیدی؟ یا اشرف و عبدالله و کچکلا خودی جان خود مانده فهمیدی بیادر جان؟ اینال او کشورهای که از بیادر جانی که قرنطین میکنه یک ذره مواد میبره دیگه میبره این شو چاروالی میزنن ما رو میگه در خانه قرنطین شد. برو کاکا تشکر از خودت آقا جان باشه. امیال برآمدیم به خدا پیش یک وزار دولت است. برو خدا نگاه خداحافظت. امروز سومین روز قرنطین در کابل است. یکی از راننده‌های ما میخواهند گپ بزنن. سلام با شما. سلام به شما، سلام به کارکنان وزارت صحت و تلویزیون آریانا هستیم ما. رسانه‌ها تلویزیون آریانا. تشکر از برنامه خوب شما.
من یک موضوع رو برات میگم. حوزه 13 حوزه 18 حوزه 13 حوزه 18 بسیار یک پرابلمه در سایه آورده که قابل بسیار نگرانی است. اینا یک تعداد خالی از فقر و بدبختی و بیچارگی میموره که کل جای بسته است. نه یک مورد دیگه ای است که خود این مرض آمده مردم میموره. یک مورد دیگه ای ارگانای دولتی ما متاسفانه این کار مردم میکشه. بگو چرا؟ ما میالی میایم خانواده در دیساوس خانهش است. از حوزه 13 میخوایم بیا ببرم در چیز دیساوس. بیخی بالکل سرک بند کردن، ممانعت کردن، گشت و گذار نمیمونه. ولی این مردکه 4 خانواده آمده در کجا اونجا بشینه؟ ما می پیشتر آمدم یک بحران شدید یک نمیمونه این طرف تیر شدن. چرا این رقم میکنه برادر؟ یک تعداد خو فقر و بدبختی میکشه، یک تعداد دیگر مریض میکشه، یک تعداد دیگر یا قرنطینه اجباری کردن. ولی این مردکه خانهش هست دیساوس. من میخوام از داش برچی برم دیساوس. اینا نمیمونه دور میته. چرا؟ قرار علاقه برای مردم برادر. این خوب بود مشکل پلیس گفتی اجازه نمیده، درست؟ اما شما درباره ویروس چیز میفهمین؟ بله ها، چرا نمیفهمیم؟ شما چی آمادگی گرفتین؟ آمادگی دستکش، ماکس. من هیچ کس ندادم، از پیسه شخصی خود خریدم. هر دوستی را که میبینم میزنم. یعنی میتوان. اما شما ماسک ندارین، امیال دستکش هم ندارین. ماکس از خاطر تو کشیدیم دیگه. دستکش ما اینجاست. مقصد استفاده کنین خدای نخواسته فامیل نگیره. بخیر باشی، خداوند یک رحم بکنه. ما توجه ما صرف نجات ما، نه تداویش اینجا نه تشخیص. ما توجه به خدا بکنیم، به قرآن بکنیم، به محمد رسول الله بکنیم، نماز بخونیم، روزه بگیریم تا این کار از سر ما پس شود. دیگه ما نه تشخیص داریم، نه تداوی، نه اقتصاد. تشکر از شما. زنده باشید. تشکر از برنامه خوب. زنده باشید. بیننده گزارش ما از چنل یوتیوب همایون افغان و آریانا هستین. مردم تا هنوز هم میگه توکل ما به خدا، ویروس وجود نداره، سومین روز قرنطینه است. اندک مردم توجه کردن نسبت به گذشته. کاکا سلام. و علیکم سلام. گفتن از 1 متر نزدیک نباشه. جوړه په خیر. منن استانوم د نوم سرفراز. خبره څه د ویروس راغلی؟ و بالکل. څه تدابیر د نیولای؟ تدابیر مې بس کور کې مې نیولې دي، خپل مې نیولې دي، ماکس اچوم، دستکش اچوم او کور کې بس دا صابون او اوبو نه استفاده کوو. څه فکر کوي ماما؟ بعض کسان وایي کنه چې توکل په خدای وکړه، موږ مسلمانان یو، موږ نه نیسي دغه ویروس. خبره دې صحیح ده، مقصد موږ په خدای عقیده لرو، خو بیا تدابیر هم مقصد دا چې راغلي دي په کتاب کې چې مقصد تدابیر ځان ساتل هم فرض ده. ځان ساتنه فرض ده، تدابیر به هم نیسي. داسې به نه کوي چې ځان په خدای وسپاره او باجاتي پرېږده. نه، تدابیر به هم نیسي، ماسک به هم اچوي، صابون باندې به لاس مینځي، جامې به هم پاکې ساتي، ماحول به هم پاک ساتي. د دې په خاطر باندې چې هم الله راځي چې هم خدای پاک. خیر اوسئ ماما، خیر اوسئ. ټول خلک دغه ستا غوندې فکر وکړي نو دا وطن به ابادېږي. نه مقصد دا ټولو نه دا هیله کوو، تاسې نه ډېره مننه چې د خلکو غږ اورئ، تاسې نه ډېره مننه کوو. خدای هم خوشحاله ده. خیر اوسئ ماما، خدای پامان، خدای پامان. ما هنوز هم در پل باغ عمومی شهر کابل هستیم. البته که در کابل یا در کل در افغانستان یک پل باغ عمومی است. اینجا میگن کدام باغ بوده؟ او باغ عمومی بوده و این پل هم وقت آباد شده باز گفتن که پل به نام پل باغ عمومی باید گفته شود. کوچه مندوی که چقدر ازدحام مردم می بود همیشه. نزدیک لیسه عایشه درانی، کنار دیوار لیسه عایشه درانی چقدر تعداد دستفروشا می بود همه روزه. اما امروز میبینین که کاملا فرصت است، هیچ کس نیست. اما کاکا چی میکنه اینجا؟ کاکا سلام. علیکم. شما چی میکنین؟ چی میکنین شما اینجا؟ خیر جمع میکنین؟ از کجا آمدین؟ خانه کجاست؟ خانه مزار ده. اینجا تناستین؟ تناستم من. فامیل بچه ها اولادا چی میکنن؟ فامیل بچه ها اولادا خانه چیست دیگه چی میکنن؟ شما میین خیر جمع میکنین؟ تشکر از شما. اما اندک دست فروش ها هم دیده میشن، با چشم میخورن. شما رخصتی نکردین؟ سلام. و علیکم سلام. رخصتی نکردین؟ نه خیر نه. به چی دلیل؟ والا به خاطر روزگار که خرچی نیست، مصرف نیست، نفقه فرض است. اگه خوش ما مگه تعطیل کنیم قرار در خانه بشینیم. درباره ویروس چی تدابیر گرفتین؟ والا دیگه چیزی که از طرف خدا دیگه چی بگو دادن. از طرف خدا خو است، خو مگر هم خدا خو بر ما عقل، منطق، شعور داده که شما نظر به عقل و منطقتان پیش برین، زندگی بکنین. نظافت کس همیشه باید آدم نظافت آدم پاک باشه. خوب است یک حالا نه که مثلا ماسک کنیم یا دستکش بپوشیم. از ویروس خبر داری یا نه؟
نه خیر نه خبر. ویروس کرونا که آمده خبر داری؟ در افغانستان آمدن میگن که در خارج ها هست و خب در 141 نفر گرفته در افغانستان خبر نشدی؟ نه خیر نه. دیروز 117 نفر بود، امروز 141 نفر شد. خب دیگه نه دستکش گرفتی و نه پوزبند. خدای ناخواسته اگر خودت بگیره بری فامیلم میگیره. والا دیگه نمو چی بگویم دیگه براتون. این لالای ما چیز میگه. سلام. و علیکم السلام. شما چی تدابیر گرفتین؟ ما هیچ تدابیر نگرفتیم، ما سپرد خود به خدا کردیم دیگه. نه دستکش دم مرگ میگیره و نه خداوندم بیکار است که بیاید دیگه هر کدام او شما رو برداره. کرولا هم نفر کرولا رو کار دارم و شما رو ان شاء الله کار ندارم. مثلا اون نفرای کرونا چه رقم نفر است؟ کسی که عمرش خلاص شده باشه اون میگیرش. ما شما رو میگی نمیگیره؟ نه ان شاء الله توکل ما باشو به خدا. از به می خاطر شما هیچ کدام آمادگی هم نمیگیرید. به خدا کردیم نه دستکش دم مرگ میگیره و نه ماکس که بیای میگیرید خلاص. ما عقیده ما به میز. ولی یک تعداد کسایی که گرفته شده فوت کردن در کابل، در هرات، در ایتالیا، امریکا، شما رسانه‌ها رو نمیبینین؟ افغانستان یک تا میمره سابقا که انتحاری میشد 1000 تا هموطنای ما میبرد کی غمش میخورد. کالا ماکس بپوشیم اون وقت خب مردم غمش نخورد. مثلا دولت غمش نخورد. صحیح است. کل گپ ما سر دولت مندازیم. اما حالا خب ما غم خود بخوریم یا نه؟ غم خدا بخوریم، سپرد ما به خدا. غم ما شما رو خدا بخوره، نه ملت میخوره نه دولت میخوره. خدایا دیگه سپرد ما به خودت از دیگه کرونا مرنا رو دور کن. کرولا هیچ است و زور خدا کرولا نمیچره. این جوان این آمادگی گرفته. تشکر. تشکر. سلام. خوب هستین؟ جوری بخیر. شما ماسک هم ندارین، دستکش هم ندارین. موکس هم نداریم، دستکش هم نداریم، کجای دیس هم نمیزنیم دیگه. مال خبر دارین درباره از این مریضی ویروس یا نه؟ خبر داریم کل سخت است ولی نیست دیگه کی دستکش میخواد. اگر خدای ناخواسته یک دفعه مریض شوی، ویروس بگیرید، خانه بری، خانواده رو میگیره، بازو وقت میگی که مجبوری؟ دیگه گشنگی سخت است. اگه ویروس بکشید باز چی؟ اما اگه گشنگی کشتن سخت است از ویروس کشتن که گشنگی. خدا خو خیره که خانواده رو میگیره. دیگه این سخت است. کل کار مشکل است. تشکر از شما. این امروز جوان گپ میزنم. 1 متر از ما دور باش. خبر داری که میگن از 1 متر باید نزدیک نشین؟ بله. آفرین. نامت چی است؟ عبدالله. عبدالله جان دستکش مفروشی؟ بله. دانه چند است؟ دونه جوره 20 روپا. جوره 20 افغانی. قیمت هم شده اگر نه دانه 3 روپا بود نه؟ بله. آفرین. روزانه چند کار میکنی؟ والا شکر است 400 هم میشه 500 هم میشه. آفرین تاست. خیلی مکتب هم میکنی حتما؟ بله. شکت هست میکنی. هم مکتب میکنی هم کار میکنی. یگان نفر از کار میکنه مکتب نمیکنه یا مکتب میکنه کار نمیکنه. بله. بخیر مکتب خلاص کنی میخوای چیکاره شوی؟ میخوایم یک چی شو میخوایم رجبور شو. جمهور شوی بیشک. باز من اولین رای ما برات میتم صحیح؟ بله. آفرین. خیر ببینید بیشک تست میگم. این جوانم این خلطه مفروشه. بیا دیگه گپ زنم رای. نام چی است؟ خلیل. خلیل جان. خلطه فروشی میکنی؟ روز چند پیدا میکنی؟ روز 100 روپا. آفرین. در خانواده تون دیگه کی کار میکنه؟ بیادر. بیادر کلانت؟ برابر ما است؟ نه است که قایدر از اینو بچه. او چی کار میکنه؟ او هم خالته. پدر چی کار میکنه؟ پدرم کراچیوانی میکنه. آفرین. خانه‌تان کجاست؟ خانه ما تا دیمزنگه. بیشک دست کجای دیمزنگ؟ دیمزنگ در چارایی. چارایی. خب مکتب خو میخوانی؟ صرف چند؟ 3. مکتب خلاص کنی میخوای چیکاره شوی؟ اسکر. اسکر؟ آفرین. برو بچهش. از این رو میریم. خب اونجا جای پلیس هست. ما پلیس ها باید تصویر نگیریم. شما این طرف بین. این طرف این دریا رو دیده میریم شما. بچه‌ها شما دور باشین. خب از یکی دیگه تان حداقل 1 متر باید فاصله بگیرین.
دیوار لیسه عایشه دورانی، جایی که دست فروشا، رخت فروشا، بنجاره فروشا، بود فروشا و کفش فروشا بیشتر اینجا ازدحام به وجود می آوردن، مگر امروز کاملا فرصتی است. همچنان کوچه مندوی، سرای احمدشاهی، سرای سید حبیب‌الله یا سرای حبیب‌الله خالی است، یادم رفته، سرای ظاهرشاهی و چطورکایی زیاد سرایای نامدار از قدیم تا امروز اینجا فعالیت دارن مردم، اما امروز میبینید که کاملا فرصتی است، پشه پر نمیزنن مگر مردم اندک اندک رفت و آمد دارن. سلام، نام شما؟ نامم قیس است، باشنده کابل. قیس جان، گفتن چقدر از یکی دیگه باید فاصله داشته باشیم؟ گفتن حداقل 2 متر. 2 متر. اگر 1 متر هم باشه خیره. اگر ضرورت بود نه، با خاطر که اگر من 2 متر باشم خب نمیشه باز نه. قیس جان، چی آمادگی گرفتی به خاطر ویروس؟ به خاطر ویروس آمادگی همیست که پاکی صفایی خودم مراعات میکنم. حالا کوک دستکش، کوک پوزبند، هیچ چیز نداری؟ پوزبند، دستمال، دستکش میکنم. خود بازی میتی؟ یا ویروس بازی میتی؟ توکل به خدا. توکل خود به خدا. حالا وقت مسلمان شدی خود توکلت به خدا است دیگه. وقتی کس به خداوند عقیده داره توکلش به خدا است. اما خود انسان چی کنه باید؟ خود انسان باید کوشش کنه. من داشتم دیگه فعلا نیستک. کجا میری حالا؟ این طرف میرم، طرف می سرای شاهزاده کار دارم. برو بیادر، خداحافظ. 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 خب این بیادر ما چی میکنه؟ سلام با شما. سلام علیکم و نماز خدا ره. برکاته. صبح شما بخیر. بسیار تشکر. دستکش ندارین؟ دستکش نداریم، پیسه نداریم دستکش بخرم. اولین کار هستم. میادر دولت اعلان میکنه در تلویزیون میگه برای کل غریب کارا بیادر کمک میکنیم. در صورتی که فهمیدی که ما صبح 5 بجه نماز خوانده حرکت کردیم که در بایسکلم 1 نفر پیدا نشده مرا در کار ببره. پیسه ندارم، دستکش از کجا کنم؟ 4 تا اولادم در خانه بینان بیروزی مونده. ما اینجا اومدیم بیادر چی کنم؟ منال کمک شما چی است؟ کمک دولت چی است؟ از خدا اول ما امید ما از خداست. مرض هم خدا آورده، امید هم از خدا داریم. اما اینجا تفلکای ما گوش نست کی برام دغم ماست. گرد گشته میریم که نامه را میگیرن، نام نویسی میکنن، غذا کمک میکنن. کوکی خدا خودش میدانه، ما چی بگوییم؟ سلامت باشی، زنده باشی. خب بازم در کشورهای خارج غذایش در پشت خانهش میرسونن، قرنطین میکنن. اگر اینطور حالت باشه، ویروس کرونا را مونده که از اینکه در بدترش بیایم ما برایم در بازار کارم میکنن که بزنن، لط کنن، کوب کنن که نان نباشه در خانه ما چی کنم؟ ما مجبور هستم برایم. وقتی که برایم اینجا بیادر یک دست فروشی یک دیگه نسای که کالای مسای که دیگه مسای که نه نان است نه هواست فهمیدی صبح ملازم بخبه مردم که داره در خانه خود قرار خواست و معیشت که دارید. ما مسکین که نداریم کی دغم ما. تشکر از شما. تشکر. زنده باشین. عزیزان گرامی، بیننده گزارش ما از چنل یوتیوب همایون افغان و تلویزیون آریانا هستیم. یک دنیا تشکر که تا این لحظه بیننده ما بودین. تا فردا خداوند یار و یاورتان. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.